سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. نتایج تحقیقات استرالیا نشان می‌دهد که غذاهای گوشتی و لبنی به سرطان پروستات دامن میزنه و دلیل اون وجود اسید آمینه می باشد. مطالعه جدید محققان مؤسسه‌ای در سیدنی استرالیا درمان بالقوه آینده سرطان پروستات را با گرسنگی دادن به سلول‌های تومور لوسین، یک ماده مغذی ضروری که سلول‌های سرطانی پروستات برای رشد سریع به آن نیاز دارند را نشان داده است. هر سال حدود 3300 مرد استرالیایی بر اثر سرطان پروستات جان خود را از دست می‌دهند و این در حالی است که این رقم در ایالات متحده آمریکا حدود 34000 مرد است. در واقع بیماری پروستات دومین قاتل سرطان در استرالیا برای مردان می باشد. درمان‌های کنونی برای سرطان پروستات شامل برداشتن پروستات با جراحی پروستاکتومی، پرتودرمانی، انجماد تومور یا قطع ترشح هورمون تستوسترون می باشد. اما همه اینها دارای عوارض جانبی هستند، از جمله بی اختیاری ادرار و اختلال نعوذ. لوسین یک اسید آمینه ضروری است که در بدن انسان تولید نمی شود و بنابراین باید از طریق رژیم غذایی تامین بشه. این در حالی است که لوسین به دلیل نقشی که در عضله‌سازی و حفظ بافت لاغری داره، همینطور ماده مغذی مورد علاقه بدنسازان نیز می باشد. اما در این حال به محافظت از بافت عضلانی در طول بهبودی پس از بیماری، آسیب و استرس شدید هم کمک میکنه. منابع غذایی لوسین شامل غذاهای دریایی، گوشت و لبنیاته. سلول‌های سرطانی پروستات در حال رشد به لوسین نیاز دارند که توسط پروتئین‌های تخصصی به داخل سلول سبب پتانسیل غشایی می‌شود. بررسی دریافتند که سلول‌های سرطانی پروستات پتانسیل غشایی بیشتری نسبت به حالت عادی دارند که به سلول‌های سرطانی اجازه می‌دهد لوسین بیشتری دریافت کنند و در سلول‌های طبیعی سالم رشد کنند. این اطلاعات به محققان این امکان رو می‌دهد که پتانسیل غشایی رو هدف قرار بدهند. محققان دریافتند که می‌توانند جذب لوسین رو اولاً با کاهش میزان پتانسیل غشایی پروتئینی و ثانیاً با معرفی دارویی که با لوسین رقابت می‌کند مختل کنند. محققان ادعا می‌کنند که با انجام این روش رشد سرطان کند می‌شود و در اصل سلول‌های سرطانی به اصطلاح گرسنگی می‌کشند. محققان با استفاده از این روش توانستند رشد تومور را در مراحل اولیه و اواخر سرطان پروستات کاهش دهند و در برخی از آزمایش‌ها آنها توانستند رشد تومور را تا 50% هم کاهش بدهند. پژوهشگران امید دارند که بتوانند درمانی ابداع کنند که رشد سلول سرطان را کندتر کرده تا نیازی به برداشتن آن یا جراحی نباشد. اگر آزمایش‌های حیوانی در چند سال آینده موفق آمیز باشد، آزمایش‌های بالینی می‌تواند تا 5 سال آینده آغاز شود. رژیم‌های غذایی سرشار از گوشت قرمز و لبنیات با سرطان پروستات مرتبط هستند، اما هنوز محققان واقعاً دلیل آن را نمی‌دانند. با این حال بسیاری از مطالعات دیگر نیز تأثیر لبنیات، کلسیم و گوشت قرمز را بر خطر ابتلا به سرطان پروستات نشان دادند. بنابراین کشف نقش لوسین که در گوشت‌ها و غذاهای لبنی زیاد است به نقش پیشگیری بالقوه در پروستات اعتبار بیشتری می‌دهد. همینطور توت فرنگی یکی از آنتی اکسیدان ترین میوه‌های موجود و یکی از دلایل مصرف مرتب برای ورم غده پروستات است. تنها یک فنجان توت فرنگی بیش از 140% از ارزش روزانه ویتامین C رو تامین می‌کنه. از دیگر مواد مهم موجود در توت فرنگی عبارتند از فیتونوترینت‌ها که هم به عنوان آنتی اکسیدان و هم به عنوان ضد التهاب عمل می‌کنند. برخی از مواد مغذی گیاهی موجود در توت فرنگی عبارتند از آنتوسیانتین، کاتچین، کوریستین و الاژیک اسید میباشد. با این حال قبل از مصرف انواع توت‌های قرمز حتما توت‌های ارگانیک رو انتخاب کنید. طبق آزمایش‌های انجام شده 13 آفتکش مختلف بر روی یک نمونه از توت فرنگی یافت شد. یکی از آفتکش‌های تایید شده برای استفاده در این میوه‌ها متیلیدید است که توسط اداره مقررات آفتکش‌های کالیفرنیا، ایالتی که 80% توت فرنگی در آن کشت می‌شود، تایید شده است.
متیلدید باعث ایجاد سرطان در جوندگان میشه و آژانس حفاظت از محیط زیست خاطر نشان میکنند که استنشاق مزمن این آفتکش ممکنه به سیستم عصبی مرکزی انسان آسیب برسونه. همچنین تماس طولانی مدت این آفت با پوست میتواند باعث سوختگی در فرد شود. همچنین هر زمانی که توت فرنگی را از مغازه به خانه میآورید هرچه سریعتر مصرف کنید. در واقع 2 روز حد اکثر زمانی است که میتونید آن را قبل از دست دادن مقدار قابل توجهی ویتامین C و سایر آنتی اکسیدان ها ذخیره کنید. همینطور زغال‌اخته و کرنبری تعدادی از فواید سلامتی رو برای مردان مبتلا به خشکیم پروستات که به دنبال بازگرداندن سلامت پروستات خود هستند نشان داده است. زغال‌اخته به دلیل توانایی آن در کمک به پیشگیری از عفونت‌های دستگاه ادراری و همچنین علائم ادراری میتونه علائم مرتبط با خشکیم پروستات شناخته شده است. مواد مغذی گیاهی منحصر به لخته رو در مبارزه با علائم ادراری مؤثر میکنه پروآنتوسیانیدها هستند. وجود PAC های موجود در زغال‌اخته میتونه از چسبیدن باکتری ها به دیواره دستگاه ادراری جلوگیری کنه. همینطور در یک مطالعه روی 42 مرد که علائم دستگاه ادراری تحتانی، پروستات مزمن و غیر باکتریایی داشتند، شرکت کنندگان به طور تصادفی 1500 میلی گرم زغال‌اخته پودر خشک شده رو به مدت 6 ماه برای مصرف روزانه تقسیم کردند. مکمل کرنبری در مقایسه با گروه دیگر مردانی که خود میوه کرنبری رو مصرف می‌کردند، بهبود قابل توجهی در علائم دستگاه ادراری و تحتانی نشان دادند. محققان اظهار داشتند که یافته‌های آنها اولین شواهد محکمی است که نشان میده زغال‌اخته قادر به طور مستقل از هیپوپلازی و خشکیم پروستات جلوگیری کنه. همینطور مکمل‌های زغال‌اخته رو میتونید از فروشگاه‌های اینترنت در آنلاین تهیه کنید. همینطور میتوان به فواید دیگر زغال‌اخته اشاره کرد. از جمله زغال‌اخته تأثیر انسولین و انباشتگی چربی‌ها در رگ‌ها رو کاهش میده و در روند از بین بردن چربی نقش موثری داره. همینطور زغال‌اخته به دفع سموم و چربی‌هایی که در بافت بدن تجمع پیدا می‌کنند کمک کرده و از جمع شدن آب در بدن جلوگیری می‌کنه. زغال‌اخته موجب کاهش وزن هم می‌شود. آب زغال‌اخته برای افراد مبتلا به سنگ‌های کلیه، خصوصاً اگه از جنس کلسیم باشه، ادرار بدبو موثر می‌باشه. وجود کوئینیک اسید در زغال‌اخته باعث میشه با مقدار اسید در ادرار کاهش یابه و همچنین از تشکیل سنگ کلیه توسط کلسیم و یون فسفات جلوگیری میکنه. همینطور وجود پولوفونیل در زغال‌اخته باعث کاهش کلسترول بد خون و حفظ کلسترول خوب خون میگردد و برای سلامتی قلب بسیار مفیده. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید. و همینطور خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.